ما هستیم و کلمه شعائر. چون خب برای موسی بن جعفر علیه السلام 10 بگیرن چه خصوصیتی داره؟ وقتی که برای حضرت محسن که تو کامل زیارت ببینید روایات چه یه چیزی داره برای حضرت محسن که هیچ جای روایات نداره. برای حضرت محسن خدای عزوجل اینقدر تجلیل قرار داده شده. قبل از حضرت محسن هزارها سال چقدر ظلم تو دنیا شده. تو روایت داره تو کامل زیارت ببینید روز قیامت که میشه اول ظلمی که خدای عزوجل رسیدگی بهش میکنه قصه حضرت محسن. اول ظلم خدای قبل حضرت محسن هزارها سال میلیونها ظلم شده، اونا رو عقب میندازه. اونا اول معلومه اهمیت داره به نظر خدا. و چه اشکال داره؟ میشه شعائر.